یه کارشناس حتی نیست که اینو رد کنه. اصلا توی 12 سال 25 بار دفاع کرده از عنوان قهرمانیش، 22 بار مافیا دستش در کار بوده، آل کاپون دستش تو کار بوده و داور رو عوض میکنه. اصلا چیزای اف بی آی اومد بیرون که بررسی کرده بودن که این مبارزه ام ام ای مثلا کیو قبول داری؟ جوفیس بلند شد یه دونه به این کراس زد، علی رضا ولش میکردن اونجا، کسی بلندش نمیکرد تا صبح میخوابید. بابا تو بزرگتری، 40 خورده‌ای سنته، یه ذره بود دین. یه سری جلسه ها که آقا بوکس رو جمع کنید قرار شد آقا بگه این ورزش خشنه، جمعش کن، در حالی که خیلی هم مرده بودن قبلا. این مبارزه 30 سال قبلش خیلی بزرگترش بین جولویس و راکی مارسیانو بود. جولویسون یه دفعه خب عمو مایک بالاخره اهل داستان وزن با فندک رو میزنه، بالاخره وزن با فندک، یه دفعه میبینی بالایه، یه دفعه میبینی پایینه و چی طرف کیه؟ لاری هومز نیست، راکی مارسیانو، اراده کنه نوکوت میکنه. یه رونسانسی در بوکس ایجاد شده. نه فنی ترین مبارزه تایسون به نظر من کورنر یه حوله سفیدی از طرف مکس اسملینگ قبل از اینکه حوله بشینه رو زمین، مکس اسملینگ تموم شده کاری که بعدا چتربازی اومد یه دفعه وسط رینگ. اون داستان خیلی داستان عجیبیه، یه چت باز داشته پرواز میکرد اومد وسط رینگ 5 دقیقه یه دفعه. حالا من نمیدونم اون از اوج 70-80% پای 14 ناک اوت شد و بر اثر این ضرباتی که بهش وارد شد 4 روز بعد فوت کردش. وقتی فلوید میویدر 30-40 آخر مدل ماشین توی پارکینگشه، میگه خب من بیام برای چی مثلا برم یه ماه تو بیمارستان بخوابم؟ خب